روش آسون میخوام بهتون یاد بدم که به راحتی بتونید یه کارت ویزیت طراحی کنید. بیا اینجا بهت بگم. فقط کافیه که طرحی که میخواین توی اینترنت جستجو کنید، مثلا بنویسید کارت ویزیت و یه نمونه کارت ویزیت اگه خوشتون اومده رو دانلود کنید. کارت ویزیت رو در گوشه از صفحه قرار بدید و از قسمت رکتانگل یک مستطیل رسم کنید و گوشه های اون رو به این صورت به صورت حالت کرو یا منحنی در بیارید و با استفاده از گزینه ایدراپر رنگ رو از بالا به پایین منتقل کنید. حالا توی این مربع هایی که کشیدیم باید رنگ هایی که توی کارت ویزیت وجود داره رو به این قسمت منتقل کنیم. مثلا برای این قسمت که از چندین رنگ تشکیل شده باید گرادینت اضافه کنیم و به این صورت از بالا به پایین گرادینت رو میزنیم و دونه دونه با قسمت ایدراپر رنگ ها رو به این قسمت منتقل میکنیم تا گرادینت ما شکل بگیره. برای قسمت دوم طرح این قسمت باید دوباره یه گرادینت دیگه تشکیل بدیم. به این صورت تمام رنگ ها از بالا پایین وسط به این قسمت منتقل میشن و میتونید با استفاده از این دایره ها بالا پایینشون کنید تا رنگ ها دقیقا همون جایی که میخوایم قرار بگیرن. این قسمت مشکی رنگ هم از دو رنگ تشکیل شده که مشکی کم رنگ و پر رنگه. برای همین ما به این کار هم یه گرادینت میدیم که از دو رنگ تشکیل شده و این دوتا مربع پایین رو حذف میکنیم.